Hey guys, how's it going? Hope you're doing great, just as usual. Today, I'm going to talk about countable nouns, uncountable nouns, and also quantifiers used with these nouns. خب سلام به همگی. امروز میخواهم درباره countable یا count nouns اسمای قابل شمارش، uncountable or non-count nouns اسمای غیر قابل شمارش و همچنین quantifier ها یعنی قیدهای مقدار یا کمیت نماها براتون صحبت کنم. و از همه مهمتر امروز یه بخش مهم داریم. در آخر جلسه درسمون یک ریدینگ داریم، یه متن کوچیکی هست در مورد همین مطالب، در مورد رسومی که بعضی از کشورها دارن و خوراکی هایی که برای سال نوشون میخورن. پس حتما تا آخر این بخش با من همراه باشید. As I said, we're going to talk about countable nouns and uncountable nouns. خب از همین شروع کار، از همین ابتدای امر بیایم این دوتا کلمه رو اصلا ببینیم از کجا اومدن، به چه معنی هستن. گفتیم که count یعنی شمردن. For example, I ask you, count from 1 to 10. از 1 تا 10 بشمارید. count. خب پسوند able وقتی که میاد به کلمه میچسبه، خود فعل able به معنی توانایی، قادر بودن هست. وقتی able میچسبه به یک کلمه ای که اینجا به فعل چسبیده و صفت ساخته، یعنی اون قابلیت رو داره. پس countable یعنی قابل شمارش، چیزی که ما میتونیم بشماریم. پیشوند on وقتی قبل از کلمه میاد در بیشتر موارد اینا رو منفی میکنه. uncountable یعنی غیر قابل شمارش، نمیتونیم بشماریم. به جای این دوتا کلمه ممکنه بشنوید count nouns or non-count nouns. بازم همون معنی میده، اسامی قابل شمارش، غیر قابل شمارش. خب معمولا توی تعریف شنیدیم یا خود منم حتی همین الان گفتم اسامی قابل شمارش میتونیم بشماریم، غیر قابل شمارش نمیتونیم بشماریم. ولی در واقع این تعریف جامع و کامل و درستی شاید به نظر نرسه. چرا؟ مثلا ما میگیم که bread، نان غیر قابل شمارشه. بعد شما مگه میشه میریم نونوایی میگیم 4 تا نون بده دیگه، نونو که میشماریم. بهتره، درست‌تره که بگیم اسامی قابل شمارش اسمهایی هستن که شکل جمع دارند. حالا یا اسم میگیرن یا اس میگیرن یا یکی از شکل‌های جمع به خودشون میگیرن. و اسمای غیر قابل شمارش اسمهایی هستن که شکل جمع ندارند و همیشه با فعل مفرد به کار میرن. این بهترین تعریفیه که میتونیم اینجا بگیم. Anything we can count belongs to count nouns or belongs to this group. هر چیزی که بتونیم بشمریم یا اینکه گفتم اس جمع بگیره یا شکل جمع بگیره متعلق به اسامی قابل شمارش هستند. They are or they can be singular or plural. میتونن مفرد به کار برن، میتونن جمع به کار برن. مثلا شما میگین که there is an apple, one apple on the table. میتونید بگید there are some apples on the table. هم یه دونه سیب میتونید بگید، هم سیب ها میتونید بگید. خب مثال بیشتر چیزایی که اطرافمون میبینیم قابل شمارشن دیگه. بیشتر اشیایی که میبینیم یا حالا چیزایی که میبینیم like car, cars, student, students. تمام مشاغل ما اصولا میتونیم بشماریم دیگه، دکتر و پرستار و مهندس و شاگرد و معلم و غیر، چون جمع حالت جمع داره. pencil, pencils, marker, markers, pen, pens, book, books. بیشتر اشیاء دور و برمون که استفاده میکنیم میتونیم بشماریم. حیوانات dog, dogs, cat, cats, giraffe, giraffes, elephant, elephants و غیره. egg تخم مرغ، eggs شکل جمع داره. اینا همه اس گرفتن. اونایی که ای اس میگرفتن هم باز همین تو همین گروه هستن و گفتم بهتون شکل جمع بگیرن، لزوما اس شاید نبینید شما، مثل person, people. person یه نفر، فرد، شخص.
people مردم، افراد، بازم شکل جمع داره، پس قابل شمارش دیگه. میتونیم بگیم there are 10 people in the street. 10 نفر تو خیابونن. or there are a lot of people in the street. یا آدمای زیادی تو خیابونن. children. I have a child. یه بچه دارم. I have 3 children. 3 تا بچه دارم. جمعه. یا اینکه there are a lot of children in the park. بچه های زیادی تو پارک. oranges. فرقی نمیکنه که اس رو با چه صدایی تلفظ کنیم، یا اس باشه ای اس. پس اینا همه شدن اسامی قابل شمارش. خب. Things that do not take plural form and are used with a singular verb. Singular verb, I mean singular to be verb, is, or the past tense of is, was, are non-count nouns. اشیا یا چیزایی که یا اسامی که do not take plural form شکل جمع خودشون نمیگیرن، اصلا ندارن و با فعل مفرد به کار میرن. که منظور از فعل مفرد اینجا چی هست؟ فعل مفرد منظورم is هست، فعل to be مفرد در واقع، یا حالا گذشته is که بعدها خواهیم خوند was. اینا میشن non count، غیر قابل شمارش. خب در مورد اسامی غیر قابل شمارش چیزای زیادی داریم که باید براتون در واقع فهرست کنم. اولا که بدونید all liquids are non-count nouns. تمام مایعات غیر قابل شمارشن. مایعات دلیل منطقی هم دارن. خب مثلا آب، شیر. آیا شما آب رو میتونید بشمارید یا نه؟ قطرات رو که نمیتونیم بشماریم، مگر اینکه با واحد شمارش مثل لیتر، مثل گلاس توی لیوان باشه، مثل باتل توی بطری باشه میتونیم بشماریم. پس خود آب قابل شمارش نیست و همچنین ما شکل waters یعنی اس جمع نداریم برای آب. پس تمام مایعات همین ویژگی رو دارن. like water, milk شیر، coffee قهوه، juice اینو دقت کنید که درست بخونید. شنیدم خیلی جویس میگن که کاملا غلطه. juice I is not pronounced. juice آب میوه fruit juice. oil روغن، tea چای. تمام مایعات غیر قابل شمارش هستند. 2. things in small particles. چیزایی که حالا این چیزا میتونن مواد غذایی باشن یا غیر غذایی، به شکل ذره باشن، ریز باشن، کوچیک باشن. particle یعنی ذره. مثل چی؟ مثلا salt نمک. ما دونه دونه که نمک رو نمیشماریم که. pepper فلفلی که به شکل پودر هست. اون فلفل سبزی که از میوه فروشی سبزی فروشی میخریم اونو میتونیم بشماریم دیگه. 3 تا دونه فلفل برمیم. اما فلفلی که رو غذا میریزیم میپاشیم اون غیر قابل شمارشه. sugar شکر. flour به معنی آرد. rice برنج و هر چیزی که شکل پودری داره powdery things are uncountable. خیلی از مواد غذایی که میخوریم به جز میوه‌جات، میوه ها رو معمولا میتونیم بشماریم، غیر از اینکه حالا با وزن ممکنه بخریم که الان امروزه دیگه با وزن خیلی مد نیست، انقدر شاید همه چی گرون باشه که دونه‌ای هم برداریم. apples, oranges, bananas, grapes, melons, watermelons, tangerines. تمام این میوه ها اسم جمع میگیرن، شما دونه‌ای میتونید بشمارید. ولی مثلا سبزیجات خیلی هاشون قابل شمارش نیستن. مثلا کبج، کلم قابل شمارش نیست که. کبجز معمولا نمیگیم، یا لتس، کاهو همیشه نان کانت. خب بریم ببینیم که این مواد غذایی شامل چه موادی هستن که شکل جمع ندارن. براتون دسته‌بندی میکنم و یه سری مثال ازشون میزنم. سلام، سحر هستم. اگه اولین بار آموزش های منو میبینید، برای رشد کانال و ادامه درس ها لطفاً سابسکرایب یادتون نره و زنگوله رو بزنید. ممنون از همه شما. خب سایر مواد غذایی یا مواد خوراکی که غیر قابل شمارش هستن. اول اومدم مواد غذایی رو به چند گروه براتون دسته‌بندی کردم. meat and poultry. poultry به معنی گوشت پرندگان یا ماکیان بهشون میگیم. میت هم که گوشت قرمز هست.
meat and poultry, chicken, lamb, beef, sausage, ham, seafood غذاهای دریایی fish, lobster, crab, shrimp, squid. دقت کنید که clams به معنی صدف خوراکی اس جمع گرفته، پس clam جزء سیفود هست ولی قابل شمارش هست. dairy products or milk products لبنیات، فراورده هایی که از شیر میگیریم. cheese, butter, cream, ice cream, yogurt. خب یوگرت به معنی ماست هست. میبینید که اسپلینگش چیه؟ Y-O-G-U-R-T. ممکنه یوگرت رو با GH ببینید یا GHOU. این دوتا اسپلینگ بریتیش هستن ولی یوگرت فقط با G اسپلینگ امریکن هست. هانی و جم هم یادتون باشه که جزء دیری پروداکت نیستن ولی جزء چیزایی هستن که ما توی صبحانه میخوریم و غیر قابل شمارش هستن. grains. grains به معنی غلات. The first one is rice. bread. bread رو هم از غلات میگیریم دیگه، از گندم میگیریم، از جو میگیریم. و rice، bread و پاستا رو هم ما از غلات میگیریم. اما یادتون باشه که noodles اس جمع داره، پس noodles جزء countable noun ها به شمار میره. و vegetables سبزیجات، معمولا سبزیجاتی مثل کرفس، مثل جعفری، نعنا، اینا که همه غیر قابل شمارشن ولی 3 تا از چیزایی که ممکنه فکر کنیم قابل شمارشن ولی نیستن رو اینجا براتون میگم. lettuce, broccoli, garlic. همچنین یادتون باشه که cake, candy and pie are also uncountable nouns. از کلمات دیگه‌ای که جزء uncountable noun ها به شمار میان میتونیم انواع وعده های غذایی meals of the day رو نام ببریم، مثل breakfast صبحانه، lunch نهار، dinner شام، dessert به معنی دسر. همچنین junk food به معنی حلهوله، خود کلمه junk food. soup، ساس هم حواستون باشه به معنی سوسی که روی سالاد میریزیم نیست، ساس به معنی سس غذا. در واقع خب خارجی ها مثل ما غذای خورشتی شاید نداشته باشن، اون مثلا مرغی که درست میکنین اون مایعی که باهاش هست اون میشه ساس، پس حواستون باشه این سس روی سالاد نیست. خب یه سری کلمه هم هست همیشه که ما فقط در مورد خوردنی صحبت نمی‌کنیم، البته خیلی هستن، من یه مقدار اینجا خلاصه کردم اونایی که بیشتر الان به کارتون میاد. بعدها توی لول‌های بالاتر هرچی پیشرفته‌تر شدین خب این کلمات به چشمتون خواهد خورد. الان من اونایی رو دارم میگم که بیشتر از همه به کار میاد. کلمه work به معنی کار، گفتم با فارسی هم مقایسه نمی‌کنیم چون توی فارسی میگیم پولهامو گذاشتم بانک، کارامو انجام دادم، تکالیفم رو انجام ندادم. اما در انگلیسی تمام این کلماتی که براتون نوشتم uncountable، یعنی شکل جمع ندارن. work به معنی کار، homework به معنی تکلیف خونه، مثلا من به شما homework میدم. housework به معنی کارهای خانه. دقت کنید که house chores
chore اس گرفته بود. house chores در درس house chores and daily routines داشتیم، ولی housework کارهای خونه به شکل uncountable و مفرد هست. money در مفهوم پول. حواستون باشه نگید پولو که میتونیم بشماریم. در واقع اون چیزی که ما شمارش میکنیم واحد پول هست. مثلا شما هیچ وقت نمیگی من 3 تا اسکناس دارم، 3 تا پول دارم که ها، میگیم در معنی کلی میگه پولامو میذارم بانک، ولی دلار، پوند، یورو و یا واحد پولای دیگر رو به کار میبریم. پس کلمه مانی uncountable هست و همچنین کلمه کش به معنی پول نقد بازم uncountable هست. کلمه بعد سرویس به معنی خدمت یا خدمات به طور کلی. پس خدمات تو فارسی میگیم ولی انگلیسی سرویس شکل جمع نداره. نیوز حواستون باشه نیوز اس داره، به معنی اخبار هم هست یا به معنی خبره. خب ولی این اس جمع نیست، در واقع این اس بخشی از کلمه است، چون نیوز به شکل مفرد uncountable و با فعل مفرد به کار میره. مثلا من شما رو میگم what's the news، what is the news. توی درس plural و singular noun ها حتما ببینید این درس رو براتون گفتم قبلا. پس نیوز به معنی اخبار هم جز uncountable ها به شما میره و با فعل مفرد به کار میره، فعل to be مفرد به کار میره. ترافیک بازم مفرده. نویز به معنی سر و صداها دیگه نداریم، سر و صدای زیاد، پس نویز هم uncountable هست. information اطلاعات خودش جمع هست، پس اس نمیگیره. give me some information about yourself، در مورد خودت به من یه سری اطلاعات بده، پس information هم uncountable هست. یه کلمه خیلی مهم داریم، تایم رو شما تو 2 حالت میبینید. اگر تایم به معنی وقت و زمان باشه non-count noun به شمار میره. مثلا میگید I have a lot of time or I don't have any free time. من کلی وقت دارم یا من وقت ندارم، وقت آزاد ندارم. پس به معنی وقت اگر باشه uncountable هست و اس نمیگیره. اما تایم یک معنیش بار و دفعه هست. مثلا میگم که I go to the gym 3 times a week، 3 بار در هفته. 3 times اس گرفته. یا معمولا مامانا به بچه هاشون میگن وقتی عصبانی میشن I told you 100 times، 100 بار بهت گفتم این کار نکنی. I told you 100 times not to do that. 100 بار بهت گفتم. 100 خب بیشتر از یکه، پس تایم اینجا جمع بسته شده. پس دقت کنید تایم به معنی بار و دفعه قابل شمارش اس میگیره، به معنی وقت و زمان اس نمیگیره. 2 تا کلمه دیگه که اینجا ننوشتم هر 2 حالت رو داره. این 2 تا کلمه یکی فود هست، یکی فروت هست. دقت کنید که اگر ما فود رو به معنی کلی غذا بگیریم در این حالت uncountable هست. مثلا میگم که I like food، I like eating food، غذا خوردن دوست دارم و غذا رو دوست دارم. اما اگر در مورد انواع غذاها بخوایم حرف بزنیم یا مثلا رفتید یه مهمونی روی میزی 10 مدل غذاست و غذاهای مختلف هست، اونجا میتونید بگید foods. fruit هم همینطور I love fruit، من میوه دوست دارم. میوه در مفهوم کلی fruit uncountable هست، ولی I have different types of fruits in my basket، تو سبدم انواع مختلف میوه دارم. در مورد موقعی که در مورد انواع مختلف صحبت میکنیم fruit میتونه جمع بسته بشه، پس خیلی حواستون رو جمع کنید. خب در بخش بعدی میخوام در مورد quantifiers براتون توضیح بدم.